اول 2 پیمونه برنجمون رو میشوریم، هر ناخالصی و گرده‌هایی که داشته باشه با آب از بین میبریم و بعد توش پر آب گرم میکنیم ترجیحاً. حدود 1 الی 2 قاشق غذاخوری نمک اضافه بکنید به برنجتون، مخلوط بکنید و اجازه بدید برنج برای 1 الی 2 ساعت خیس بخوره. دوستان من برای 2 پیمونه برنج 1.5 پیمونه شیوید استفاده میکنم. شیوید خرد شده که فریز کرده بودم. از شیوید تازه و یا خشک هم میتونید استفاده بکنید. میخوام تو درست کردن این شیوید پلو طرز تهیه‌اش رو به شکلی بهتون آموزش بدم که شیویداتون مخصوصا وقتی که تازه یا فریز شده هستش گوله گوله نشه وقتی میخواین لای برنج بدین و وقتی هم که میخواین آبکش بکنید با برنج از سوراخ‌های آبکش خارج نشه. این 2 تا نکته رو میخوام در تهیه پلو این شیوید پلو بهتون آموزش بدم. دوستان بعد از اینکه برنجتون به اندازه کافی خیس خورد 1-2 ساعت قابلمه رو پر از آب بکنید و اجازه بدید جوش بیاد. بعد از اینکه آب جوش اومد برنجتون رو آبش رو خالی بکنید و داخل قابلمه بریزید. من حرارت رو کم نمی کنم و در قابلمه رو نمیذارم. اجازه میدم که برای حدود 8 الی 10 دقیقه تا زمانی که برنجم نیم پز بشه پخته بشه. خب دوستان همونطور که میبینید یکی از نشونه های این که برنجتون قشنگ نیم پز شده اینه که میاد روی سطح آب وای میسته و الان برنج منم به همین شکل هستش. کاملا بدون اینکه دست بزنم مشخصه که این برنج نیم پزه و آماده آبکش کردن هستش. در این مرحله برنج رو آبکش میکنیم. خب دوستان برنجمون رو آبکش کردیم. اینم شیویدامون هستش. کاری که میکنیم این که نصف مقدار این برنج رو ما با شیویدا کاملا ابتدا مخلوط میکنیم جوری که شیویدا دیگه تیکه تیکه نمونه، کاملا یه دست با برنجمون مخلوط بشه و بعد لایه لایه اینا رو دم میذاریم. برای دم کردن برنجمون دوستان من چون میخوام ته دیگه نون بذارم مقداری روغن ته قابلمه میریزم، نونمو ته قابلمه میذارم، مقداری از برنجمو که با شیوید مخلوط کردم رو ته قابلمه میدم. دوستان شما میتونید زعفرون هم به شیوید پلوتون بزنید. من مقداری اضافه میکنم زعفرون آخر سر دور قابلمه میدم که میتونید ببینید و به همین شکلی که میبینید لایه لایه شیوید پلو و برنج سفیدتون رو بریزید و برای دم کردن آمادش کنید. خب دوستان ریختن زعفرون اختیاری هستش. میتونید بعد از اینکه موادتون رو داخل قابلمه ریختید مثل من دور برنج دور قابلمه زعفرون بریزید یا اینکه میتونید لابلای برنج وقتی دارید برنج رو میریزید تو قابلمه زعفرون بدید. کاملا سلیقه‌ای هستش. من دور قابلمه میدم، مقداری روغن یا کره اضافه کنید، مقداری آب و برنج آماده دم کشیدن هستش. این برنج رو بذارید برای نیم ساعت الی 40 دقیقه با حرارت ملایم رو به پایین دم بکشه. خب دوستان شیوید پلوی ما آماده هستش. سعی میکنیم که قالبی برگردونیم. امیدوارم که تعدیگش خوب شده باشه. خب دوستان شیوید پلوی ما آماده هستش که من توی ظرف سروینگ اینو گذاشتم و کشیدم. حتما درست کنید. خیلی آسون و راحت و فوق العاده خوشمزه و مجلسی هستش و لذت ببرین.